گفتم حتی نمیدونم ما گشنه ما سیریم این چیزا را باید نشون ندیم. دیروز شما در اکتو در کلاب بودین. اینو مخلصای تا ابد. سهرا در خود بینای سازمان ملل متحد بود نه؟ زمزمه کردم یکی ملکه قلندر و در رقص در آمد. همین یک ناموس تاجیکانه شد. مفتون نسیم ملک ختلان تویا. تاجیکستان همه دنیای منی. ما تنها میتونیم با واسطه فرهنگ دنیا رو به خود جلب کرد. در این کلیپ ها با اصول مدرن یا زمانوی پیشنهاد نکنید. درست قید کردم. خیلی کم ثبت میکنید. عموما ما یک بار کلیپ نکردم. کلیپ برای من این فند فریب است. ما حیرانم عشق محبت شد در تاجیکستان سرایدو در دبی او را به ما نشون میدهد. بازم روز بخیر میگم شنوندگان عزیز. سبحان جلیلوف هستم. این شو برنامه امکان است رادیو آزیا پلوس موج 107 و امکان دارید که ما را همچنین آنلاین گوش کنین. حتی در تلگرام نیز میتونید ما را گوش کنید. خوب مهمانی ما هستند شهرت سایناکов نارپیشه شایسته تاجیکستان. اینی که اعضای واقعا هم یک گروهی بسیار خوبی هنری است انسامبل دولتی فلک و فکر میکنم که با این نام با این چهره شما آشنا هستین. خوب هستین شهرت؟ شکر. سلامتون خوب است؟ شما خوب هستید همتین؟ بد نی و فکر میکنم که به نظر مردم هم خیلی میتوبد که هنرمندا همیشه حالت روحیشون خوب است. همیشه یعنی که آماده هستن با صحبت با خنده با توی با وقت خوشی. آیا واقعا هم خیلی است یا که شما پرابلم هاتون با خنده روپوش میکنین؟ اکنون دویم درباره می حرف میزنیم. وقتی که ما با یگان جماعت میرویم اونجا در راه پرابلم بسیار میشود. بعد برای بچه‌ها میگیم که هیچ کس نمیداند که ما چی خوردیم و چه حالت داریم. فقط میگن که چه خیل خوندند زور خوب یا بد و همین طور گفتم حتی نمیدونم ما گشنه ما سیریم بسیار جا میشد که هر خیلی پرابلم میشد. بعد میگیم که در صحنه فقط بخندید و بسرایید وقتی که بود کردید و بعدا پرابلماتون با حرف بزنید با درباره پرابلم گپ میزنیم. بعد یعنی وقتی که هنرمند به صحنه میبره باید فراموش کنن. البته چون که اونجا مردم انتظار هنر ما تنها است دیگر نمیدونند چی هست و ما باید یعنی محکم این چیزا را باید نشون ندیم چون که مردم از ما از خواندن ما از خوشی ما رویشون بسیار بالا می شود. و ما بعضی وقت میگن که موسیقی سرود حتی تبابت کننده هم هست و خودم یا وقتا من یادم من خردسالتر بودم و سرم بسیار درد میکرد و حالت نیست نمیدونم چه حال دارم. یک هنرمند بهترین زمزمه کرد سرویدند و من از زمون سرودخوانی همون شخص من دردم را فراموش کردم حتی صحت شدم. این را من فراموش نمیکنم. این سالهای 1994 بود میم خیلی بوده. در چرابین‌های سطح بسیار بلند هم سرودخوانی شما را میبینیم اما بعضا وقت در اینترنت در فیسبوک در صفحه‌های دیگر بعضیا مینویسن که ما را اونجا دعوت نمیکنن. واقعا هم شاید عیب خودی اوناست که دعوت نمیشن. من فکر میکنم اونجا همه رو دعوت میکنن و هر کس باید هر یک هنرمند باید بداند که در کجا کدام سرود یعنی جاش است. و میدونید که ما جشن‌های بسیار زیادی داریم. از خود نوروز سر کرده از خود مادر روز مادران روز نوروز روز وحدت جشن استقلال و همین طور روز پرچم و هر یک هنرمند باید بداند که یعنی همین سرود من موافق همین جشن است و وقتی که پیشنهاد میکند و از جهت یعنی معنای سرود رو بسیار امروز بسیار سخت طلب میکنند و شعر باید بسیار پرمضمون باشد و آهنگ و خود سراینده و همه این را سرجم میکنی یعنی که جمعیت امروز طلب همین چیز را دارد و فکر میکنم این خیلی نیست که کسی رو نمیگیرن در کنسرتی که دعوت نمیکنن. این خیلی نیست. باید من فکر میکنم بسیار چیزا را دیدیم حتی از دهاتا سرود خوب رو انتخاب کرد سرود و امروز در مرکز در پایتخت صدا میتد و در کنسرت‌ها اشتراک میکنند. یعنی که با طلبات موافق بودن همون سرود حتی از انتخاب رژیسور یا از کی بودن رژیسور مهمتر است نه؟ خود همون سرود مهم است. سرود من فکر میکنم وقتی که همون مضمون شعر و آهنگ و گفتم که آواز و چگونه ثبت کردن امروز باید که استاندارد یعنی در همین دور باید موافق باشد و باوری دارم که همه هنرمندا در کنسرت ها جا میشن و قبول میکنن و میسرن. خوب فضای فلک چخیل است برای اهل ایجاد خوب است؟ البته فضای انسامبل فلک خیلی خوب است چون که امروز انسامبل فلک مثل یک عائله هستند. ما بسیار دوست هستیم با همه ما
حتی جوانایی که نو آمدگیند ما حرکت میکنیم که اونا رو افتاده نشون. اولا اونها رو ثبت میکنیم، یاردم میکنیم، کمک میکنیم، مشاوره میکنیم که اونا امروز در کنسرت های کلام برآمد کنند. ما مثال میاریم، یک زمان اومد که دمدار حکیم اومد از خودی ناحیه ونج و بعدا با ناصر سفرов راهبر انسان فلک خیر و طرفداری کردن این شخص رو و یاردم کردن و بعدا در کنسرت های کلان الکی قبول شد، سراییدند. خیلی با خداداد مدال خورست همه جوانا رو یعنی ما طرفدار میکنیم. این معنای آن رو دارد که یعنی دوستی در همین انسان فلک پایدار است. بعد رقابت چی میشه؟ رقابت ایجادی میگن باید حتما باشد باعث پیشرفت است. من این رقابت رو ندیدم. من ندیدم در انسان فلک ما رقابت نداریم. ما گفتیم که مثل یک عائله هستیم، حتی ما با یکدیگر هممون مصلحت میدیم، هممون. مثال ما ثبت کردم میارم سرود رو یا که پیش از ثبت کردن مثال با ناصر سفر با عبادت رجب با همکارام با مطربان همکاری میکنیم. بعضی وقت میبینیم که یک چیز در آهنگ من نمیرسد، مثال مطرب غیجک نوازی ما مثال عزت خوش میکند من قبول دارم و همین گونه همه یک جا هستیم. بسیار دوستی در انسان فلک بسیار پایدار است. خب زنده باشین شنونده عزیز، ما با شهرت سینک صحبت رو ادامه میدیم. چند سوال هم از نام شما آمده که بعدتر برای شهرت پیشنهاد میکنیم. در مورد سفرها ما بیرون از افیر صحبت داشتیم و بعضا منطقه‌ای هستند که سراینده‌های الوهیده دارند، بعضی سراینده‌های هم هستند که به منطقه‌های الوهیده فقط دعوت میشن. خب دیروز شما در کلاب بودین، همخیر است؟ بله. مخلصان از اون جانب زیاد هستند و چه خیلی قبول کردن و اساسا مخلصان شما احساس میکنید که کیها هستند؟ البته من از وقت این رو درک کردم، چون که من حرکت میکنم که یعنی سن سال کلانتر که باشد اونا مخلص وقتی که مخلص میشن که مخلص اشدی میشن دیگه شما را با یگون کس برابر نمیکنند، ایواز نمیکنند. اینو مخلصای تا ابد. بله. همین خاطر من همین راه رو انتخاب کردم، همین ژانر رو انتخاب کردم و حرکت میکنم که یعنی موسیقی ما یعنی نازکتر باشد و اساس تکیه میکنم با آهنگ، با سخن که سخن برای همین جمعیت یعنی کار آید و بعد از ما بماند. بیاید یکون چی زنده برای ما بی اکاپلا بخواه اجرا کنید یکون چیزی خوب. من نمیگویم که عاقل باش یا دیوانه باش، گر به جانان آشنایی از جهان بیگانه باش، گر به جانان آشنایی از جهان بیگانه باش. بهترین. خب بیاید سری موضوع دیگری وابسته به سرود موسیقی صحبت میکنیم. من در مورد سراینده‌ها خیلی زیاد مینویسند، بعضی سراینده‌ها هستند که از شبکه‌های اجتماعی خیلی فراوان استفاده میبرند و شما را میبینن وقتی آخر چیزی مینوازید و گردی نام شما چون زیاد صحبت نمیکنین، چون زیاد مثلا هر روز افیر مستقیم نمیکنین، گردی نام شما سخن کمتر است. میشنوید که درباره سراینده‌های دیگر چی میگویند و آیا در محفل‌های سراینده‌ها بعضی مثلا همون عملکردهای سراینده را موردی بررسی قرار میدهند؟ من فکر میکنم یک سخن از میگن پیار میگن چی میگن است، هر کس هر نمود امروز میتواند یعنی خودش را هر روز با مخلص یعنی نشان دهد و با مخلص روبرو شود یا که روبرو هم نشود، چون که امروز با واسطه اینترنت ده همین سایت های اینترنتی یک کس هنری اصلیش رو نشان میدهد، یک کس دیگر یک کاری میکند که اکنون باید که جلب شوند. امروز در حقیقت دنیا یعنی پر غوغا هست، میگیم هرالش ده، بعد بعضی ها میخوان که با سخن خوب با موسیقی خود یعنی تنها فکر مخلص خودش را دارد و بعضی آدم بعضی هنرمند ممکن اینجا در وجود ممکن کینه دارد و میدوند که در اینترنت باز برای من چی سخن بد می نویسند، الکی فکر امام بد نویسان رو یعنی میکند و یک چیز بی‌ضبط‌تر میپرتاید که باز اونا را بیدار کند. هر کس هر خیل خیال دارد، هر خیل فکر دارد. بله، واقعا بعضی فکر میکنن که اگر یک روز در افیر مستقیم در اینترنت و در اینستاگرام تیک تاک نباشن مردم اونا را فراموش میکنند. این خیلی هم هست. لیکن من فکر میکنم
هنگامی که وقتی که هنر یعنی اصیل باشد یا باوری به خودت داشته باشی آنقدر از پای رکلام هم نمیشوی. یعنی اساس باید که به هنرت باوری کن، به ایجاد کردت باوری کن. من میدونم که مثلا من مخلص خودم رو دارم، اونا از من دور نیستن، اونا با من هستن، منم در فکر اونا همیشه هستم. بله. خب شما بعضی موسیقی های خلقی، متن های خلقی، بعضی ضرب های مردمی را بسیار سینتز خوب میکنین با موسیقی زمانوی و این اصول واقعا بزرگیر است به قول مردم، بسیار توجه میکنن و بعضی صورتایی که شما مثلا در حال مورد توجه قرار میگیرد و من حس میکنم که بعضی سراینده دیگر در تویا میخونن این چیزا. تا کدام اندازه مهم است همین سینتز کردن مثلا اسباب ها، ضرب ها، متن های ملی و زمانوی؟ امروز ها بین همین ژانر فلک علاقه جهانی شد و در زمان پیش، در زمان شوروی این ژانر را اونقدر اعتراف نمیکردند و امروز ها خوشبختانه با مهربانی پیشوای ملت این بسیار جهانی شد. بسیار امروز در تمام توی ها به فلک توی دیگه صدا نمیتید. همه هنرمندایی که امروز ها استراد نمیخوندن که ببین در موسیقیشون غیژک، نای، دف، سیتار یا ساز همه چیز خوش میشود و همین گونه سروداشون زمزمه میکنند و امروز یعنی در جمعیت امروز در تویو در همه جا قبول دارند و استراد قریب که نداریم. من کم میبینم، بسیار کم. بیاید در مورد انسامبل فلک ما احساس میکنم که وقتهای اخیر بسیار خوب شده، رپرتوار بسیار بوی است و میبینم که نماینده های یعنی منطقه های گوناگون اونجا متحد شدن و شاید سری موفقیت فلک هم همین باشد. امروز ها انسامبل فلک عموما بسیار فعال است و هر یک هنرمند ما بسیار سرودهای گفتم که شعرهای به معنی، آهنگهای به معنی و بسیار خوشو زمزمه میکنند و حتی سرودهایی که فلکی ما امروز زمانوی کردگیم برای که طلبات امروزه همین گونه است. اگر ما تنها با یک تور یعنی دمره بخونیم با در بعضی جاها قبول نمی شود. ممکن خیلی کلان سالا قبول میکنند لیکن ما امروز سینتز کردیم زمانوی و همین گونه ما برد کردیم. حتی انسان فلک امروز بین لباس های بهترین، لباس های ملی یعنی ببر میکند و چقدر همین صحنه رو خوشروی میکند و ما رو باز نمایانتر میکند و بسیار جهانی است. یعنی ما به جهانیان تنها نشان داده میتونیم که یعنی فرهنگی ما، یعنی فرهنگی اصلی ما همین است. بله. ما را باید با همین شناخت. کدام کشورهای دیگر رفته بودین؟ کدام شهرهای دیگر فلک برده بودین؟ شما مثلا یک جای با انسامبل یا تنها؟ بار اول من رفتم با جمهوری بلاروس رفتم، شهر مینسک. اونجا برآمد کردم و بعدا 400 کیلومتر دورتر رفتیم، شهر والکوینسک میگن، اونجا عجایب بود و همونجا من زمزمه کردم لباسای ملی، دف داریم در دست و چقدر خوب قبول کردن، چقدر یک عجایب است. با همون ریتم حتی بعد کنسرت اومدن برگشتن با ما صحبت کردن این چگونه وای هست فرهنگ است. گفتم که تاجیکستان باز بین بویگری فرهنگ تاجیک در چی است؟ منطقه های زیرین داریم، یعنی ختلانی، زرفشانی، بدخشانی و این بسیار عجایب است. برای مملکت های دیگر سفر میکنی این بسیار رنگ و رنگ است. در اصل ما یک تاجیک هستیم لیکن منطقه ها قطعی چقدر فرهنگ ما بزرگ است. بوی است. شهرت در خود بینای سازمان ملل متحد بود نه؟ و در رقص نفری بود که بکنم خیلی برای تاجیکستان و برای رقص خدمت کرده بود نه؟ باید بیارد یک بار کن. این بود سال 2009 بود، سال بزرگداشت 1150 سالگی ابو عبدالله رودکی بود و تاجیکان بودند، یعنی مردم افغانستان بودند و ایران. و هنگامی که نوبت ما آمد سرودی تاجیکستان همه دنیای مرا امیر زمزمه کردم، یکی ملکه قلندر و در رقص در آمد و چنان میدان رو گرم کردیم. بعد از این اکنون بهت گرم شد، همین یک ناموس تاجیکانه شد و بعدا همو ایرانی و افغانا یعنی کم از اینجا رشک کردند، اونا آرام خواندن. ما میدان مثل همون بزمای تاجیکی کردیم
و اونا گفتن اینجوری ممکن نیست، این خیلی ممکن نیست، خاکون ما و سرود خودش هم خیلی طلب کرد. تاجیکستان همه دنیای منی هم خیلی بود. تاجیکستان همه دنیای منی، آشیانی دل شیدای منی، من تشنه برابی چشم ساران تویم. تاجیکستان همه دنیای منی، مفتون نسیم ملک خطلان تویم. تاجیکستان همه دنیای منی، این یک نفسم به تو در این عالم چیست. تاجیکستان همه دنیای منی، قربانی بدخشان و زرفشان تویم. تاجیکستان همه دنیای منی. و همین گونه با قسمت سیم ای و مایدان صاف است و ملکه قلندر و در رقص خلاص بسیار یک در حقیقت ما درک کردیم که در حقیقت رودکی از ماست. واقعا خودی با استفاده هنر و با استفاده سرود و استفاده ترانه و حتی لباس و حتی همه شعرهایی که در لباس هست، یعنی همه این یک جزهای فرهنگ ملی ما هستند که فکر میکنم برای جوانیان بسیار شوق‌آور هستند، بسیار جالب هم هستند و بیانگر آن است که مردم ما واقعا هم صاحب یک فرهنگ و تمدن بسیار قدیمی است و این باعث افتخار هم است. خب و من فکر میکنم که در مورد هنر و صنعت روز تا روز امکانیت ها بهتر میشن، شرایط ها بهتر میشن، استودیوهای نوتر پیدا میشن، رادیو و تلویزیون خیلی زیاد هستند و هنرنمایی اینا چیزا را معرفی میکنن و مردم البته اینا را تماشا میکنند، بها میدهند. فکر میکنم که این چیز بسیار مهم هم هست. خب شما در مورد سفرها و در مورد معرفی گفتین و وقتی که مهمانان میان اینجا و شما نزد آنها هم هنرنمایی میکنین، صحبت میکنین و در مورد همکاری ها چی میگین؟ تا چه اندازه مهم است همکاری های فرهنگی میانی مردمان منطقه و جهان عموما؟ تصور کن مثال ما میگیم که فرهنگ هستی ملت است و ما تنها میتونیم با واسطه فرهنگ دنیا رو به خود جلب کرد و با جهانیان نزدیک شدن. فرهنگ بسیار یک میگن که وای ندارد، سرحد ندارد و همین طریق ما با بسیار یعنی هنرمندا خیلی اومدن شناسایی کردیم، مهمانداری کردیم و یک چیز عجیب است که اون مهمانداری که ما داریم در یگان دنیا این چیز نیست، این فقط در تاجیکستان است. در حقیقت ما مهمان را بالای بالا نگاه بین میکنیم، چقدر ما با تمام نازکی اونا را نگاه میکنیم، اونا هم میبین در حقیقت از تاجیکستان با اونا یک چیز میموند، ثبت میکنن و میگن که دیگر ما به دیگر جهان سفر میکنیم، فقط به تاجیکستان میبینیم. حتی همین یک بار یک بانکت بود مدوینکا گفت ما دیگر نمیریم با یگان جو با گرمان فقط با تاجیکستان میبینیم. خب واقعا بیاد سر کلیپ ها صحبت میکنیم. بعضا هنرمندان جوانی ما خیلی زیاد زحمت میکشن، میروند خارج کشور، پول زیاد صرف میکنن، نمیدونم که کدام یک رژیسورای دیگر کرو میکنن، کلیپ ثبت میکنن. خب آیا این در کار هست یا نه؟ چرا ما خودی فضای تاجیکستان، آب و خاک و طبیعت تاجیکستان رو در این کلیپ ها با اصول مدرن یا زمانوی پیشنهاد نکنیم؟ درست قای کردیم، درست. ما هیچ وقت طرفدار کلیپ نیستم و ما حیرانم عشق محبت شد در تاجیکستان سرایدو در دبی او را به ما نشون میداد. مثلا ما چند بار درباره گفتم با من اون اعتراف ندارم، چون که ما دبی داریم، اگر که با عینی و با خوجند میرسی کو دریای وی داریم در خوجند قیراقم با اون قدر اگر که دامو درون حساب کنی از دبی فرقی ندارد. واسطه از ناست که خیلی شما سنار می نویسید و کی ثبت میکنه؟ ما فکر میکنم بسیاری اما رژیسورها فکر نمیکنن که سرود یعنی شعر و آهنگ چرا وصف دارد. ایرا فکر نمیکنن، فقط صورت میگیرن بعد پیوست میکنن، تماشا میکنن، یگون چیز راحت میبری. ما یگونه بها دادم با کلیپ دختری تاجیک گروه شمس، یگونه بها دادم. از اول تا آخر چیزی که در همون یعنی در شعر چی مضمونی هست در صورت است، همه چیز هم میبینی، درک میکنی. با فکرم ناشنوا اگر گوش کند درک میکند که درباره چی سرود رفته ایستاده است. و برای همین شما خیلی کم ثبت میکنید کلیپ؟ عموما ما یگون بار کلیپ نکردم و یگون کلیپ هم نکردم. عموما ما بعضی وقت ما چند بارم گفتم کلیپ برای من این فن فریب است. من دویم فکر میکنم که بگذار با مردم روبرو باشم، در یک ببینم من چگونه صورت دارم، چگونه سیرت دارم و چگونه آواز دارم و چگونه هنر دارم، همین طور مرا با بدیم بس است. یعنی که تخمین میکنم که این خراجات زیاد
духтарои зеборо кастинг карда ҷамъ кардан, намедонам рафтан ким кадом пеши мошини қиммат аз куҷои фармоиш додан, ино ҳамаш харҷи беҳуда аст ба назари шумо? من طرفدار نیستم. من فکر خودم رو گفته استم. شاید بعضیا با این بها گرفتن، با این راه ممکن باز مخلصان زیادتر جمع میکنن. شاید من نمیدونم. من طرفداری ندارم و از پینم نرفتم. اونقدر نمیدونم تو امروز یعنی در وجود من ندارم. یعنی من از این وابستگی هم ندارم. بله. خودم. خوب شنونده عزیز، در صحبت ما هستند مستقیما در رادیو آزیا پلوس ما برنامه ایمکن شهرت ساینکов و سوال دیگری که اینجا بازم از شمول سوالای شنونده ما است. خب اینجا از نامی شنونده دیگری ما است نوشته است که مردم سرنده‌هایی که مثلا اکنون به قول کوچگی حساب میشوند آنها را زود قبول میکنند و آنها تez در میان مردم جایگاهی بسیار بلند مییابند. سببش چی است به نظر شما؟ خیلی سوال خوب. بعد هر کس اکنون هر یک هنرمند فکر چرا دارد. یک کس میخواد که تیز یعنی مشهور شم پول به دست بیارم. یک کس دیگه فکر میکند که من مشهور شوم و زندگی رو برم و توی ها زیاد شد و باز فکر میکند که نام من ماند، نشان من بماند و باز ما در یک بحری هستیم که در کشتی یعنی باز بعضیا ممکن در میان غرق میشوند و ما میخوایم که از یعنی به ساحل به خوبی برسیم و برای این احتیاط شدن در کار است. هر کس فکر خودش را دارد. خیرم یعنی اینجا گپ درباره ذوق مردم نمیرود. مثلا حس میکنید که ذوق مردم پایین‌تر بود ولی کم کم بالا میشد، کم کم. البته گفتم که وقت همه چیز رو وقت داور است. وقت همه بعضی‌ها میبین مصلحت میتونن بین او را بین چخل کرده است و من هیچ وقت فکر هیچ کس گوش نکردم. تنها با یعنی اندیشه خودم کار میکنم. اکنون میبینی که هر روز مخلصات یعنی با شما هستند، همه چیز را درک میکنی. همین هر یک آدم باید پسیخولوژ باشد، فیلسوف باشد. این را حتما باید ما درک کنیم که از ما چی میخواهند و فکر میکنم هر کس دوره خودش رو میدوند و این خیلی نمیشود که من دوره خودم رو و دوره یک هنرمند دیگر رو با جلب کنم. نه، تنها میخوام که دوره خودم برای من بس است. اونایی که با من هستند، مخلص من هستند. این سال برای فلک، برای اهل هنر، برای من مردم سال بسیار وزنین بود چون درگذشت استاد دولتمند خوب. دارید یکان خاطره بسیار شیرین؟ با استاد خاطره های زیادی داریم. ما هنگامی که ما سال 2022 بود، نه 2021 بود شاید، ما بدخشان سفر کردیم و استاد مرا یک هفته پیش خبر کردن که با ماشین شما می رویم. خوب. و من ماشینم رو ما یکم بار با ماشین خودم نرفتم به خاطر استاد علامه خود. من گفتم من می روم، استاد من می برم و ماشینم رو پورا تیار کردم. رفتم شوراباد استاد خانه دارد. در خانهش ماشین ما برجا کردیم و اونجا برای ما این چای کردن، تشکیلی کردن. استاد گفت شورا جان من حالی از دوشنبه اومده استادم در توی بدست و من در اونجا استادم. استاد اومد انگامی که با کلاب رسید شورا جان من با کلاب رسیدم لیکن با ماشین من میرویم. یعنی که استاد باز یعنی به من کمک شد. اما به خاطر استادم میره حرکت کردم برام دا بود گپ استاد نگویم و بعدا با خود دلم قوت گرفت. خود به ماشین خودم باورم نداشتم. خود بعد استاد ما شوراباد بعد 6 تا مکان گفتم خیر استاد که ماشینش رو پیشنهاد کرد دیگه ما 6 تا سری چنبرک ما رفتیم سفر کردیم. هر دم استاد بسیار خوب دوست می داشت، خوب میکند و خیلی راهوی پامیر خودت میدونی گردشو بسیار راهوی بیزه بسیار. هنگامی که من ترمز میکنم استاد بیدار میشد وای میشد. من گفتم استاد بخشش کن، من شما را بسیار ناراحت کردم. هم رفتیم رسیدیم تا با خانه ما سحر رسیدیم. ما شب را که کردیم سحر رسیدیم خیلی شیرچو خوردیم خانه ما و بعدا رفتیم به شهر خاروغ. یک فعل عجایب دارد. هنرمندایی که پیش بودن که اونایی که میشناخت فرزنداش را میکفت. همین چقدر پولی که در دست داشت با فرزنداش میگه بر کن، با مادر با پدر کن. همه را یاد میکند، همه را خرسند میکند. همین یک خصلت عجایب بوده. همه را خلاص با واسه فرزنداش روان کرد. بهترین. بسیار خوب. شهرت چی با مخلصاتون با دوستدارای هنرتون چی گفتنی هستین؟ ولی یک سرود دارین شما با نام دوست داری سرود یک جای میشنویم. شما برای شنونده های ما تمنی های خود رو و نمیدونم خواسته های خود رو بگین. خوب شده است. من
تمنیات آن را دارم که در خاندان هر یک فرد تاجیک دائم آبادی باشد، آرامی باشد، صلح باشد و برکت پایدار گردد. دوستی را گم نکنید. بهترین. خب شنونده عزیز، یادداشت میشم که هنرپیشه شایسته تاجیکستان عضوخوانی اسامبلی давлати فلک شهرت زینکов در مهمونی ما بودند. صمیمانه اظهار سپاس میکنم برای شما، برای جمع همکاراتون من برای برکت آرزو میکنم و تشکر میگم برای زحمت ها، برای مهنت ها، برای معرفی فرهنگ و هنر تاجیکی. زنده باشین، سلامت باشین.